صحابه که پیغمبر زاده بودن صحابه. نه نه، همگیش مشرک بودن، همگیش چلپاس آه. خور بودن، همگیش شراب خور بودن. آه. آمدن تازه کلمه خواندن. اگر اینها شوق دنیا داشته باشن، محبت دنیا در سینه اینا باشه، این چیزی تعجبی نیست. امروز شما در امین افغانستان ببینید، در ایران ببینید، در بقیه کشورها مردم برای حکومت برادر را میکشد، پدر پسر را میکشد، پسر پدر را میکشد. چقدر زیاد. این نادر افشار پادشاه بسیار مقتدر ایران بود. نادر افشار، درسته؟ نادر افشار آمد افغانستان اون زمان را فتح کرد، پاکستان را فتح کرد، هند را گرفت، وارد دهلی شد، دهلی را تاراج کرد، تمام هر چی که جواهرات و طلای اونجا بود همش برد با خودش ایران. بعد با جنگ‌های با ترک‌ها داشت، با قفقاز و اینجا، و خیلی مثلا بسیار انسان شجاعی بود. این نادر یک زمانی در منطقه مازندران اینجا از یک جای گذر میکرد. خب با لشکرش یک تیری پرت شد. مثلا پرت شد. این گفت کی بود؟ پیداش بکن. یک کسی بهش شیطنت کرد، گفت این پسرت بوده. شاهرخ، پسر شاهرخ مرزا بود، چی بود اسمش؟ این پسرت خواسته تو را ترور کنه که خودش پادشاه بشه. آمد پسرش را، چشمای پسرش را کور کرد. بله. به جلاد گفت میخ بزن به چشم پسر جوانش. پسرش ولی عهدم بود. پسرش هرچی قسم خورد که این دروغ، تهمت من نکرد، میخ زد، پسرش را کور کرد. بعدش هم پشیمان شد، گفت که نه، پسرم بیگناه بوده. دیگه اون وقت دیر شده بود، دیگه پسرش کور شد، دیگه هر دو چشماش از دست داد. مردم در طول تاریخ پدر پسر را زیاد کشته به خاطر حکومت. پسر پدر را کشته، درسته؟ حالا این چند تا صحابه تا پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم زنده بودن، پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم بله مثلا در غزوه تبوک رفت، اونجا یک چشمه آب بود، گفت کسی وارد چشمه آب نشه تا من نرسم. هر کس وارد چشمه آب بشه خدا او را لعنت بکنه. این صحابه همه‌شون وارد چشمه آب شدن. حیا نکردند که اول پیغمبر برد وارد چشمه بشه. لعنت هم فرموده بود پیغمبر خدا صلی الله علیه و وقتی که اینها بله، وقتی که پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم در بستر بیماری بود، گفت قلم و کاغذ بیاورید که من کتابی بنویسم که شما هیچ وقت گمراه نشوید. چه گفتن؟ گفتن که ایشان هذیان میگوید. در بخاری موجود 7 جا موجوده که ایشان هذیان میگوید. خب همچین کسانی که در حیات حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم به ایشان اعتنا ندارند و به ایشان فحاشی میکنند، اینا بعد از وفات پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم اگر مائل به حکومت باشن، عشق به حکومت داشته باشن، این چیز عجیبیه. بنی آدم عشق ریاست داشته باشه چیزی عجیبیه برادر یا نه؟ هیچ عجیب نیست.